سلام به همه بینندگان عزیز، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوش و عالی باشه. اینجا شیرازه، منم مستر شیرازی در خدمت شما، البته مقلب ایرج. و اینجا هم خیابون بولوار آزادی. قراره توی ویدیو با هم بریم 5 تا از رستوران، کاباره یا کافه های قدیمی شیراز با زمان قبل انقلاب بریم جاهاشون رو بررسی کنیم، یه نگاهی بندازیم، یکم از ویژگی هاشون براتون بگم. حالا قبل از اینکه شروع کنیم من اینم بهتون نشون بدم. پارک آزادی چرخ فلک جدید براش انداختم، خوشگلش کردم. پنجمی هم که آخر از همه بهتون نشون میدم، از همه معروفتر بوده تو شیراز، پس منتظر باشین تا آخر ویدیو، حتما او رو هم ببین. آتش رو گرفتم. این ویدیو رو با کمک از پیج خوب شیراز آرشیو اینستاگرام دارم میسازم. من مطالبی که حالا میخوام تو این ویدیو خدمتتون عرض کنم از اونجا اطلاعاتش رو گرفتم. آدرسش هم این زیر نوشته میشه. خب بیشتر این روزا تو تب و تاب جام جهانی هستیم و دیگه شب هم بازی ایران و بلژیک بود و به ایرانوند هم عملکرد خیره کننده ای داشت. عملکردش واقعا تو رنگ‌های جهانی بود. خب حالا بگذاریم. کافه رستورانی که میخوام بهتون معرفی کنم کافه رستوران ماکسیم بوده. البته کافه رستوران اشتباه، دیسکو رستوران بوده. دیسکو رستوران ماکسیم که هم غذای فرنگی کار میکرده، هم غذای ایرانی، موسیقی آمریکایی هم داشته و 2 طبقه هم بوده که حالا جلوتر میریم جاشو بهتون نشون میدم. دست شما در اینجا خیابون بولوار آزادیه و ما هم فلکه گاز اینجا رسیدیم به فلکه گاز. دوستان عزیز، اینجا فلکه گازو نیست، او ما بیشتر برای منادا قرار دادن چیزی استفاده میکنیم ما شیرازی ها. پس جزئی از اسمش نیست. مثلا ما بخوایم بگیم علیه میگیم علیو، مثلا بخوایم بگیم مثلا اون پیکنیکر رو بیار، مثلا میگیم اون پیکنیکو رو بیار. خب پس او جزء از اسم فلکه گاز نیست. اگه بخوایم منادا قرارش بدیم میگیم فلکه گازو. مثلا ها رفتم فلکه گازو الان میام. مثلا یه جوری تو ایام محرم هم هستیم و چند روزی هم تاسو و عاشوراست. خب کم کم داریم به مکان کافه رستوران ماکسیم، دیسکو رستوران میخوام نزدیک میشیم که الان بانک تجارت جاش ساخته شده. اینجا اینجا بوده که براتون گفتم هم دیسکو بوده هم رستوران بوده، غذای ایرانی و فرنگی و انواع غذاها هم داشته، موسیقی آمریکایی هم برا بوده. خب دیگه الان بانک تجارت جاشو گرفت. خب بریم برای بعدی. خب الان داخل خیابون زندیم و داریم میریم مورد بعدی رو با هم ببینیم.
که اتفاقا بهشم خیلی نزدیک. پشت سر من خیابون خیامه و اونجایی که میخوایم بریم کمی جلوتر. هم خیلی معروفه و فکر کنم تا الان هم فهمیده باشید. معروف بوده به دیسکوی زیرزمین. این یکی دیسکو بوده کاملا، دیسکوی زیرزمین اسمش بوده و طبقه زیری سینما آریانا بوده. هر آهنگ جدیدی هم که میخواسته بیاد صفحه آهنگی، دیسکوی صفحه آهنگی که میخواسته بیاد اول اینجا پخش میشده، بعد توی تهران. خیلی معروف بوده، هم مهمونای خیلی معروفی داشته و هم آدمای مشهوری اونجا می اومدن مثل بهروز وثوقی، گوگوش و اینم سینما آریانا. در ورودی خود دیسکو هم همین در پشت سر مانکنا هست که میبینید. سینما آریانا هم که چندین بار تو ویدیو مختلف درباره‌اش صحبت کردیم، من دیگه تکرار نمی‌کنم که چه سینمایی بود و چه ابهت داشت و تو آتیش سوخت و الان هم که متروک هست. ببینید پنجره‌شو. خب مورد بعدی که میخوایم بریم با از خیابون سروناز بریم که الان داخل خیابون سرونازیم و کوچه 4 رو میریم داخل. قبل از اینکه برسم بهش بهم بگید قدیمی ها قبل انقلابی ها بگن کدوم کافه رستوران معروف اینجا بوده. من اینکه از عقب‌ترش شروع میکنم، یعنی یه کمی مثلا 1 دقیقه 2 دقیقه مونده به مقصد شروع میکنم فیلم برداری که حال هوای و مکانم دستتون باشه. آموش پرورش عشایری. الان تو کوچه عشایری ها هستیم. کم کم با حدس رو زده باشید. یه راهنمایی هم میکنم پاتوق بچه پولدارای دهه 45 شیراز بود. خب وارد این کوچه میشیم. برای که ویدیو طول نشه اینجا رو قطع میکنم. خب دیگه رسیدیم. بله، کافه رستوران جام طلایی قبلا توی این مکان بوده، الان مجتمع جام طلایی جاش ساخته شده. سال 47 بود که این رستوران جام طلایی با اجرای گروه کاراولز افتتاح شد و که دهه 45 هم بهتون گفتم با طوق بچه پولدارای شیراز بوده. یه روخی هم بهتون نشون بدم که الان دیگه کاملا شده مجتمع مسکونی.
خب خیابون داریوشیم و مورد بعدم توی پاساژ دشتیه که اون زمان معروف بوده به سلف سرویس داریوش. اولین سلف سرویس شیراز هم بود. شما تونستین برین راحت با اختیار خودتون هر از دلتون میخواد رو بردارید و نوش جان کنید و از بروزترین موسیقی ایرانی هم لذت ببرید. حالا دقیقا رسیدم به مکان اصلیش بهتون نشون میدم. گشتی توی پاساژ بزنیم. میدونم که خیلیاتون توی این پاساژ خاطره داشتین. اوقات خوبی رو گذروندیم. بعد انقلاب سلسله داریوش به چندین مغازه تفکیک میشه و به همین صورتی که الان میبینید در میاد. ولی همه اینا قبلا یه تیکه بوده به نام سلسله داریوش. و مورد آخر که گفتم از همش معروف تر بوده، متاسفانه دسترسی به چیزش ندارم، به لوکیشنش ندارم، ولی تصاویرش رو سعی میکنم براتون بذارم که معروف بوده به چی؟ اگه گفتیم کافه عباس اصفهانی که متعلق به آقای عباس رفوگرا بوده. این محیط هم تابستانه داشته هم زمستونه داشته که اکثر خواننده ها هم توی محیط زمستونش اجرای زنده میکردن. این دیگه معروفه، اینو مشهورترین کافه او زمان شیراز بوده. خب امیدوارم ویدیو لذت کافی رو برده باشید. توی کانال زیر میتونید عضو شید و توی نظرسنجی ما شرکت کنید و از همه زودتر با خبر بشید چه ویدیویی رو آپلود کردیم. ممنون که تا اینجا دنبال کردیم. ممنون از نگاهی قشنگتون. خدا نگهدار.